پناه میبریم به خداوند از شر شیطان و جنودش که با تحریکاتش در حوزه تکبر، حسد و طمع ما رو به دور باطلی بیندازد که انتهایش نیستی و شکست و قهقراست. به اسم الله خالق و جاعل، خداوندی که خلق کرده است و همه خوبی ها و درستی ها را جعل کرده است. خب امروز قرار بود شابلون فهم بسیار مهم خلق و جعل رو تا اونجایی که زبان قاصرم اجازه میده خدمتتون عرض کنم. تکرار میکنم، شابلون پایه‌ای رو معرفی کردیم که نوع مشاغل دنیا رو به 3 دسته کلی تقسیم میکرد: حوزه نظریه پردازان، حوزه سیستم سازان، نظام سازان و حوزه مدیران اجرایی. و عرض شد که خروجی گروه اول، نظریه پردازان، ایدئولوگ‌ها، مکتشفین، مخترعین، انبیا، حکما، خروجی اینها یک آیه است، یک فرمول، یک قاعده پایه است، یک جمله طلایی است که ما نظام‌سازها با اون سر و کار داریم. برای شما اسحاق نیوتن رو مثال زدم، مجدد همون رو تکرار میکنم. آقای اسحاق نیوتن در 26 سالگی نظریه گرانش و نیروی جاذبه رو مطرح کرد. داستانی رو از قول ایشون نقل میکنن که ایشون زیر درخت سیبی نشسته بود و سیبی به او برخورد میکند و او با این جرقه نیروی جاذبه رو کشف میکند. داخل پرانتز عرض میکنم که 400-500 سال قبل ابوریحان بیرونی نیروی جاذبه، فاصله زمین تا خورشید و بسیاری از مسائل ریاضی و نجوم رو حل و فصل کرده بود با دقت خوبی. و در دوره‌ای که نهضت ترجمه در اروپا واقع شد و مارکوپولوها مستشرقان به سمت مشرق زمین و تمدن اسلامی اومدن و دستاورد حکمی اونها رو گرفتن و در مغرب بردن، متاسفانه اخلاق زشتی که اروپایی ها دارند همه اونها رو کشفیات خودشون میدونند و به اسم خودشون ثبت کردن. غلطه، برکت هم نداره. آقای اسحاق نیوتن در 26 سالگی مثلا موفق شد که نیروی جاذبه رو کشف کنه. بعدها به دلیل خدماتی که ارائه داد به انجمن سلطنتی آسیایی ارتقاء درجه پیدا کرد. خب اسمش روشه، یعنی جایی که گنجینه‌های علمی و معرفتی شرق رو بهش دسترسی داشته و میتوانسته این احکام و این فرمول ها رو در اونجا پیدا بکنه، استفاده بکنه. خب به این حوزه کار نداریم. آقای اسحاق نیوتن اسمش مشخصه، اسحاق فرزند حضرت ابراهیم و ساره، یهودی. خب همه اینها رو گفتم تا یک نمونه از اندیشمندان غرب رو بشناسیم. حالا این آدم یک نظریه داده، ما با این نظریه سر و کار داریم. یک نظامساز باید ته و ریشه هر چیزی رو در بیاره که این نظریه از ذهن چه کسی بیرون اومده، چطوری بیرون اومده. ما اون داستان سیب و اینا رو باور نمی کنیم. ما این قرائت و این داستان رو مبنای نظر خودمون قرار میدیم. عبور میکنم. F مساوی با mg، یک نظریه ثابت خلقی. این فرمول در آمریکا جواب میده، در انگلیس جواب میده، در ایران جواب میده، در چین جواب میده، در آفریقا جواب میده و تقریبا در همه کره زمین جواب میده. رابطه بین نیرو، جرم و شتاب گرانش زمین. ما اون رو در دسته علوم خلق جانمایی میکنیم و میشناسیم. ما در فرمول‌های علوم خلق با هیچ کس دعوایی نداریم، اختلاف نظری نداریم، مشکلی نداریم. ما در علوم مهندسی با غرب مشکلی نداریم. ما در علوم فنی و علوم طبیعیات و تجربی با شرق و غرب مشکلی نداریم. تأمل بفرمایید. هر چیزی که از طریق تجربه درستی اون ثابت شده باشد، ما هم درستی اون رو قبول میکنیم. به همین نسبت شما ببرید در علم کیمیا یا به قول غربی ها در علم شیمی، کیمیکال، فرمول های شیمی اونجا جواب میده، اینجا جواب میده، در شرق آسیا جواب میده، همه جا جواب میده. فرمول های بنا شدن یک ساختمان جواب میده. فرمول های نور جواب میده.
علوم اکسپریمنتال و علوم پوزیتیویسم. از این حیث ما باش قبول داریم و مشکلی باش نداریم. همه اینها رو ما میگذاریم در دسته علوم خلق. ولی همه علوم اینا نیستند. بسیاری از افکار انسانها، کتاب‌های عظیمی که نوشته شده، بسیاری از ماجراها و داستانها و اتفاقاتی که دست غیبی در اون دخالت داشته، سرنوشت انسانها، آنچه که به اراده و اختیار انسان مربوط است، همه درستی‌ها و غلط‌ها، همه آنچه که به اون عقل یا جهل گفته می شود، همه حق‌ها و همه باطل‌ها، همه درست‌ها و همه غلط‌ها، همه آنچه که ایدئولوژی‌های حق و جهتگیری مثبت و خدایی دارد و همه آنچه که ایدئولوژی‌های باطل و جهتگیری شیطانی دارد، همه اینها رو ما در دسته علوم جعل قرار میدیم. تفکیک و مرز این دوتا رو باید خوب و به دقت شما قادر باشید که انجام بدید. نظامساز در بسیاری از این حوزه‌ها ورود عمیق و جزئی نمی‌کنه. ما با نتیجه و کارکرد کار داریم. پس تکرار می‌کنم، آنچه که با چشم دیده می‌شود، با گوش شنیده می‌شود، با دست لمس می‌شود و آنچه که حس بویایی و چشایی آنها را درک می‌کنند، 5 حواس اصلی انسان. آنچه که قابل لمس شدن هستش، همه اینها در حوزه عالم خلق قرار دارند. دیدنی‌های عالم جر رو باید با چشم عقل دید، با چشم فؤاد دید، در سینه احساس کرد، با صدر، شقاف و فؤاد. 3 حوزه و ظرفیت درونی انسان است. ساینتیست ها کسانی هستند که آنچه که حواس 5گانه اونها رو حس میکنه و سنس میکنه، فقط به اینها اعتقاد دارند و خارج از اون رو جزو علم نمیدونند. مشخصاً ضد دین و ضد خدا هستند. ایدئولوژی هستند که اثبات بکنن که خدا نیست. این قسمت کارشون حوزه ورود به حوزه عالم جهل هستش. ما با این شق کارشون به شدت مخالفت میکنیم. اما اون شق کارشون که با طبیعیات و تجربیات مشخص سر و کار داره، اون شق کارشون رو ما قبول میکنیم. نظامساز تسلیم حق، تسلیم درستی هاست. نظامساز غیب باوره. نیروی ملائکه، نیروهای غیبی، نیروی اجنه، همه اینها رو باور داره. هرچند نتواند اونها رو، رابطه اونها رو با عالم ماده و تأثیر و تأثیراتش رو درک کنه به طور کامل، ولی وجود این نیروها رو قبول داره. از این حیث با ساینتیست ها 100% موافق نیست و گارد میگیره، زاویه داره باهاشون. پس همه قوانین بشری که تا امروز تصویب شده و جاری شده، همه آنچه که به عنوان حکم سلاطین میشناسیم، همه کتاب‌ها و نظریات افراد متفکر، حتی همه آیات قرآن و احکام خداوند، همه اینها رو ما در دسته علوم جعل قرار میدیم. برخورد ما به عنوان نظامساز با هر کدوم از این 2 دسته متفاوته. ما نسبت به علوم خلق و درستی ها و تکرارپذیری ها تسلیم هستیم، تسلیم علوم خلق هستیم. اما در مورد علوم جعل تکرار میکنم، اتفاقا ما مشکل داریم با هر تفکری غیر از توحید، مشکل داریم. پس هر پدیده‌ای در عالم یا خلق است یا جعل، یا خالقی دارد یا جاعلی، یا مخلوق است یا مجعول. خب جا داره اتیمولوژیمون رو درست بکنیم، ریشه شناسیمون رو از کلمه خلق و جعل درست بکنیم. بهترین محل برای مراجعه آیات قرآن. جا داره که همه آیاتی که در اونها کلمه خلق و جعل به کار برده شده رو دوباره بازنگری کنیم و بازفهمشون کنیم، با این عینک اونها رو ببینیم. خب به چند تا از اونها من اشاره میکنم. یک آیه کلیدی سوره انعام، آیه اول: الحمدلله الذی خلق السماوات والارض، حوزه خلق، و جعل الظلمات و النور. دقت کنید، آسمان ها و زمین، خورشید، همه اینها در حوزه عالم خلق هستند.
ظلمات و نور در حوزه عالم جل هستند. نسبت خلق و جر رو اینطوری درک بکنید. زمین هست به دور خورشید میچرخد، زمین به دور خود میچرخد، خورشید نوری متساعد میکند، با چرخش زمین در ساعاتی از روز ظلمات هست و در ساعاتی از روز روشنایی و نور هست. یک درختی خلق شده است در روی زمین و آفتاب به این درخت میخورد. در ساعت 10 صبح سایه این درخت در یک مکان قرار دارد، در ساعت 4 بعد از ظهر سایه این درخت تغییر مکان میدهد، در جای دیگر قرار میگیرد. این تغییر و تحول سایه ها در حوزه عالم جل هستند، اما خود اون درخت، خود خورشید و خود زمین در حوزه عالم خلق هستند. پس عالم جل خروجی، کارکرد، محصول به نوعی خروجی عالم خلق است، تفسیر عالم خلق است. آیه سوره انعام 96 جعل اللیل سکنا، زمین وقتی که میچرخد در یک قسمت شب و در یک قسمت نور هستش. وقتی که شب هستش اون شب رو مایه سکینت و آرامش شما قرار دادیم. دقت کردید؟ شب پس خلق نیست، شب جعل شده. انعام 97 جعل النجوم لتهتدوا بها فی الظلمات البر و البحر. حالا امروزه که جی پی اس و نرم افزارهای نقشه‌خوانی خیلی کار انسان رو راحت کرده، اما در همین 50 سال گذشته به قبل مسیرها از طریق نجوم کشف میشد و رشته نجوم یکی از مهمترین رشته‌های علمی حساب میشد. نقشه‌ها و نقشه بردارها، کسانی که کاروان‌ها رو در بیابون‌ها و دریاها جابجا می‌کردند، مسیر خودشون رو با محل ستارگان پیدا می‌کردند. پس این محلیابی و جهتیابی رو بهش میگن عالم جل. خود اون ستاره، خود دریا و خود زمین اینا عالم خلق هستن، اما اون چیزی که ما ازش جهتیابی رو انجام میدیم اون حوزه عالم جل. انفال 29 ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا. خیلی آیه مهمی. ذهنیتی که از جل پیدا کردیم، حالا وارد مفاهیم سنگین علوم انسانی و حوزه دین میشیم. خداوند میگه اگر شما تقوا بورزید من برای شما فرقان رو جعل میکنم. فرقان یعنی شکاف انداختن و قدرت تفرقه انداختن و فرقه کردن حق از باطل. خیلی قدرت سنگین و بزرگی. انطباقش بدید با حوزه شمس و قمر و سایه، خورشید و درخت، اینا عالم خلق هستن، اما اون سایه جعل خداونده. پدیده های عالم، اتفاقایی که در عالم میفته، حرفهایی که فیلسوفان و سلاطین میزنند و حرفهایی که انبیا میزنند، بزرگان دین میزنند، اولوالامر میزنند، یک دسته باطلن، یک دسته حق. قدرت این که شما بتونید این دوتا رو از هم تشخیص بدید کی به وجود میاد؟ وقتی که شما تقوای الهی رو داشته باشید. سوره توبه آیه 40 اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سکینته علیه و ایده بجنود لم تروها و جعل کلمة الذین کفروا سفلا و جعل کلمة الله هی العلیا ان الله عزیز حکیم. خب در غاری که پیامبر وقتی که داشت از مکه به سمت مدینه میرفت مجبور شدن که در غار مخفی بشند. پیامبر بود و یکی از صحابی نزدیکشون ابوبکر. خب اونجا ابوبکر میترسه و غالب تویی کرده بود، نزدیک بود که لو بده و تسلیم بشه. اینجا بود که پیامبر بهش میگه لا تحزن ان الله معنا، آروم باش. بعد از این اتفاق خداوند سکینت و آرامش خودشون رو بر نازل میکنه و گروه مهاجمی که در پی اینها اومده بودند
متوجه اونها نمیشن و راهشون رو میگیرن و برمیگردن. نکته‌ای که میخوام بگم اینه، میگه خداوند میگه جعل کلمة الذین کفروا سفلا. خداوند همه کلمه های کافران رو سفلا، پایین، شکست خورده، زمین خورده قرار میده، باطل میکنه. لب به کلامش اینه، اونها رو باطل میکنه. در تاریخ نگاه کنید چقدر فیلسوف ها حرف زدن، فیلسوف بعدی میاد قبلیه رو تق میزنه، از ریشه میزنه، میندازتش، یک حرف جدیدی روی اون میزنه. دوباره چند سال بعد یک فیلسوف جدیدی میاد حرف اون رو نقض میکنه، یک حرف جدیدی میزنه. به همین نسبت تغییر و تحول است. شما فقط تعریفی که از انسان در این سالها ارائه دادن نگاه بکنید، بیش از 200 تعریف از انسان دارن که محور همشون حیوان است و هر کس یک نظر و یک ایده و یک حرفی زده. حالا از این طرف کلمت الله هی العلیا، خداوند کلام انبیا، کلام ائمه، کلام صلحا، اینها رو علیا میبره بالا، ارجمندشون میکنه، محکمشون میکنه، برقرارشون نگه میداره. این حوزه جعل هستش. پس شما مطمئن باشید که تمدنی که روی باطل و حرفهای کافران بنا شده سقوط خواهد کرد، به سفلا درجه خواهد رسید، دروغهاش عیان میشه. هر چقدرم که فرار بکنند باز هم نابود میشند. اما تمدن و قومی که حرف کلام خدا رو دست بگیرند، هر چقدرم که اوضاع و شرایطشون سخت بشه، اینها اوج میگیرن، علیا پیدا میکنند، عالی میشوند و میان بالا. اون کلمت الله علیا، همه اینها جعل خداونده، اراده خداوند. جعل این حوزه رو شامل. آیات متعدد قرآن، انی جاعل فی الارض خلیفه، انی جاعلک للناس اماما، جاعل الملائکة رسلا. دقت کردید؟ قرآن که کلمه به کلمه اش دقیق انتخاب شده توسط عقل محض و هیچ اشکال و کاستی هیچ کس نتونسته بهش بگیره، یک جاهایی از خلق استفاده کرده، یک جاهایی از جعل. یعنی یه چیزای حوزه خلق، یه چیزای حوزه جعل. این دوتا قوانین و احکامشون متفاوته. نوع برخورد ما با اونها متفاوت باید باشه. ما در حوزه خلق و حوزه آزمون پذیری و تکرار پذیری و تجربه پذیری با علما و دانشمندان چه از غرب چه از شرق ما مشکلی باشون نداریم، قبول میکنیم، همه اونها رو احکام و فرمولها و قوانین خداوند میدونیم. اما در حوزه عالم جعل ما با هر کس که حرف ضد خدایی و ضد قرآنی و ضد توحیدی بزنه، چه از شرق چه از غرب، با اونها مشکل داریم، باهاشون دعوا میکنیم، حتی لازم شد باهاشون میجنگیم. شما جعل رو، اون چیزی که در اداره آگاهی دایره براش درست کردن، اصلا درک نکنید. اون غلطه. اون نامردی که اولین بار این کلمه رو خواسته خراب بکنه تا ابد در عذاب. به یه متقلب بهش میگن جائل. یه چک جعل کرده، یه اسکناس رو جعل کرده، یه سند رو جعل کرده، هرچی. خب این مفهوم از جعل کجا؟ اون مفهوم از جعل کجا؟ شیطان اینجوری ضربات خودش رو میزنه و اینجوری یحرفون الکلم عن مواضعه، کلمه رو از موضع خودش خالی میکنه، حمله میکنه. ما باید چیکار کنیم؟ ما باید دفاع کنیم. ما نباید جعل رو اونطور که در اداره آگاهی ازش استفاده میشه اونطور بفهمیم. اداره آگاهی سریعا باید این کلمه رو برداره و همون اسم اداره تقلب رو روش بگذاره. در اثر تکرار انشاءالله یک نسل، 2 نسل که بگذره، کلمات سر جای خودشون می نشینند و فهم ما اصلاح میشه و اون وقتی که میتونیم منتظر اتفاقای خوب باشیم. پس در یک تقسیم بندی کلی، همه علوم انسانی غرب، همه ادیان، همه مدعیان عرفان و مدعیان نهله های بشری، همه اینها جزو عالم جعل هستند. جنگ 72 ملت همه را عذر بنه، چون ندیدند حقیقت ره افسانه زدند. اون 72 ملت، هر نظری که شما از اهل سنت، اشاعره، شافعی مذهبا، مالکی مذهبا، حنفی مذهبا که به اصطلاح اهل سنت معروف هستند
و شیعیان 4 امامی، 8 امامی، شیعیان زیدی، شیعیان انگلیسی، شیعیان آمریکایی، هر چی که شما مثال میزنید و دعواهایی که در این حوزه وجود داره، همه اینا در حوزه عالم جعل هستش. این تفکیک رو وقتی قائل شدید، تکلیف شما معلوم میشه. ما در علوم خلق، ما در علوم رادار، ما در علوم موشک و هوانوردی، ما در علوم شیمیا یا کیمیا با غرب مشکلی نداریم. ما میریم موشک اسکاد شوروی رو میگیریم، مهندسی معکوسش میکنیم، کشف رمزش میکنیم بین اجزای اون و روابطی بین اجزای اون، نمونه اولیه رو میسازیم و بعد به مرور بهتر و بهتر و بهترش میکنیم و امروز بهترین موشک‌های جهان رو میتونیم بسازیم، بهترین پهپادها رو میسازیم و همه اینها مبتنی بر همون علوم خلق هستش و همون فرمول‌های تجربه پذیر و ثابت شده و لایتغیر الهی است که این دستاوردها رو بهش رسیدیم. اینجا حوزه عالم خلقه. ما در این حوزه ها با غرب و شرق مشکلی نداریم. علوم برق، علوم مکانیک، علوم عمران، یک دوره ما از اونها چیزی مطلبی رو میگیریم، یک دوره ما به اونها مطلب و دستاوردی رو بهشون میدیم. عرض کردم علم چمیکال یا شیمی همون پایه و نظریات علم کیمیا در تمدن اسلامی هستش که بعد از اینکه به مغرب زمین هست اونها مصادره کردن. الکل همون الکحول هستش و خیلی از مواد شیمیایی در تمدن اسلامی کشف شد. اصلا ما در قرآن داریم خداوند به حضرت نوح کشتی سازی رو یاد داد. علم کشتی سازی رو خدا یاد داد. به حضرت داوود علم زره درست کردن از آهن رو یاد داد. خداوند در علوم خلق هم از مهمترین چیزها رو او خودش به انسانها یاد داده. به حضرت داوود علم ریختگری، علم ذوب فلزات رو از طریق اجنه یاد داد. خب خدا مشکلی نداره با این مسائل. اونهایی که میخوان از طریق این علوم و مظاهر تکنولوژیک خدا رو بزنند، نه خدا رو میشناسن، نه قدرت خداوند رو، و نه اینکه علم اولیه رو اصلا خداوند به انسان داد. ما امتحانمون در این حوزه نیست زیاد. هر چی رو به ما داد ازش استفاده میکنیم. شرایط عصری است و امروز مثلا عصر کامپیوتر و آیتی هستش. قواعدی که در ترانزیستورها حاکم هستش ما امروز ازش مثلا سی پی ها رو میسازیم، رم رو میسازیم، کامپیوترهای پیچیده رو میسازیم و کار میکنه. ما هم از این تکنولوژی استفاده میکنیم، اما جهتی که ما اصرار داریم باید از این تکنولوژی استفاده بشه جهت مثبت و حقه، و جهتی که استکبار جهانی و آمریکا میخواد از این تکنولوژی ها استفاده بکنه جهت باطل و شیطانیه. دعوای ما این حوزه است. دعوای ما حوزه جهت هاست، حوزه عالم جعله. اینکه انقدر روی مطلب دارم تاکید میکنم به این خاطره که من میخوام زمین جنگ رو برای شما ترسیم بکنم. شما انرژی و نیروتون رو در حوزه عالم خلق، علوم مهندسی، علوم فنی، علوم تجربه پذیر که درستی اونها قابل اثبات هستش، انرژیتون رو موضوع نگذارید. تسلیم علوم حق شوید. آنچه که درست است رو قبول کنید، تسلیمش بشید. انرژی و توانتون رو بگذارید در جهت‌ها، در جهتگیری‌ها، در عالم جعل. خب اگر این تفکیک رو قائل نشید چه اتفاقی میفته؟ ما اخیراً شنیدیم که از بعضی از بزرگانی که مسئولیت‌های کلانی هم در حکومت داشتند مسخره میکنند. میگن که آیا ما فیزیک اسلامی هم داریم؟ آیا ما فیزیک اسلامی داریم؟ ما زمین بازیمون عالم خلقه. ما اصلا تو فرمول‌های فیزیک توی F مساوی با mg با کسی دعوا داریم؟ ما گفتیم که نه، ما میخوایم بگیم که نه، F مساوی با مثلا 10 تا mg. آیا ما یه همچین ادعایی کردیم؟ آیا ما باید نسبتی که خدا تعیین کرده و حالا یک نفر کشف کرده، یا ابوریحان بیرونی یا اسحاق نیوتن، آیا ما توی اون نسبت به فرمول خدشه وارد کردیم؟ دغدغه داریم؟ نه، ما اون رو قبول داریم، ما ازش داریم استفاده میکنیم. ما در پدیده‌های خیلی پیچیده تر داریم، تو لبه تکنولوژی داریم ازش استفاده میکنیم. ما دعوامون فیزیک نیستش. حوزه اسلامیت و کفر حوزه فیزیک نیست، حوزه علوم طبیعی و علوم خلقی نیست.
حوزه جهتگیری های به سمت خداست یا جهتگیری به سمت ابلیس، جهتگیری به سمت حقیقت، درستی، کمال، صدق، راستی، تعاون به این حوزه هاست یا نه حرکت به سمت سیاهی، ظلمات و ترندهای سنگین و صعبی که مؤسسات و اندیشکده‌های غربی اون رو تدوینش کردند و یک آینده سیاهی برای بشر متصور هستن. ما دعوامون اینجاست. پس این حرفای حقیرانه‌ای که این افراد میزنن، از خودشون تهی‌اند، استقاله شدن، ضعیفن، پوچن و مصداق همون آیت زنبور انگلی هستند، اینها رو همه رو بگیرید بندازید تو سطل آشغال، بذاریدشون کنار. نظامساز با اینجور نظریات خودکم حقیرپندارانه، با اینجور نظریات ناقص و التقاطی کاری نداره. ما با نظریات و علم اقتدار آفرین کار داریم. تقسیم بندی عالم خلق از جعل، این علم اقتدار آفرینه. اگر شما مجهز شدید به این، قدرتی به شما میده که دیگه انرژیتون رو در حوزه علوم خلق مصرف نمی کنید، میایید در حوزه علوم جعل مصرف میکنید و تکلیف خودتون رو میدونید که با چی بخواید با دشمن بجنگید، سر چه موضوعاتی. ما با همه ایسمهای غرب، با همه فرهنگ هایی که خدا را نمیپرستند، با شینتوئیسم، با بودیسم، با هندوئیسم، با همه تفکرات انحرافی سر آشتی نداریم، اختلاف داریم باهاشون، تا سرحد جنگ باهاشون اختلاف داریم. جمعیت بزرگی از انسانها، میلیاردها نفر، حالا میلیاردها نفر در امروز جهان، میلیاردها نفر هم که در گذشته فوت شدند و میلیاردها نفر آینده که از نسل این جماعت هستند، اینها دارن به قهقرا میرن، دارن به نیستی میرن، دارن به راه غلطی رو میرن. به چه علت؟ به خاطر اینکه یک سری امام جاهل بر اونها حاکم شده و اونها رو دچار یک سری توهمات باطل کرده. ما با اون ائمه کفر سر جنگ داریم. اصرار دارم که فیلم پیکی رو ببینید، هندی‌ها ساختن، خیلی جالبه. انواع اقسام نهله ها رو نشون میده و اشکالات هر کدوم رو در میاره. میگه مایه بدبختی ما این نهله های متفرق و پراکنده است. خیلی فیلم مهمیه. آیه مرکزی ما اینه: ان الدین عند الله الاسلام. برای ما عند هندی ها، عند چینی ها، عند آمریکایی ها، عند اروپایی ها، عند انگلیس، عند ملکه، عند نمیدونم اوباما، عند فلان و فلان، اینها اصلا برای ما مهم نیستش. برای ما عند الله مهم است، تمام و بس. و اولی الامر منتسب به ایشون، رسول الله، 5 تن آل عبا و فرزندان و ذریه ایشان، برای ما اینا مهمند. عند اینها برای ما مهم هستند. در نزد اینها دین چند تاست؟ یک دین، و اون چیه؟ اسلام حقیقی و ناب. اگر شما میبینید که امروز در اسلام تفرق وجود داره، نهله وجود داره، به قول حافظ 72 ملت وجود داره، ملت به معنی کیش و آیین، این نشون میده که 71ش اشتباه و غلطه و یکیش درسته. اون 71 باید علت غلط بودن خودشون رو پیدا بکنند و خودشون رو متمایل بکنند به اون یکی. اون یکی که خداوند میگه ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا. برای این کار باید تقوا ورزید. خدا به کسایی که تقوا بورزند این قوه فرقان رو میده که حق رو بشناسند. حوزه سنگین و بزرگی، همه اینها در حوزه عالم جعل دسته‌بندی میشه. جنگی که ما با خودمون داریم، درون ما نفس‌های متعددی است. نفس امارتون به سو، نفسی که امر میکنه ما رو به بدی، نفس مسوله، نفسی که برای ما دلیل تراشی میکنه که فلان کار بد رو انجام بده، نفس مزینه، نفسی که برای ما تزیین میکنه اون عمل زشت رو، اون گناه رو. ما با همه اینا سر جنگ داریم. یک انسان مؤمن برای اینکه به درجات استناعت خودش برسه
رشد پیدا بکنه، تعالی پیدا بکنه، به غیل نیفته، اقوا نشه، نیست نشه، باید بالعروة الوثقی تمسک بجوید، چنگ بزند، دو ثقل عظیمی که خداوند قرار داده به اونها چنگ بزند. همه این دعواهایی که ما با خودمون داریم در حوزه عالم جهل دسته‌بندی میشه. خب خیلی سریع جمع‌بندی کنم، طولانی شد، ببخشید. ما به عنوان نظامساز وقتی که با یک موضوعی روبرو میشیم، اول از همه بلافاصله باید این شابلون ذهنیمون رو بیاریم وسط، لودش بکنیم، بگیم در کجا قرار داره، در حوزه عالم خلق قرار داره یا در حوزه عالم جبر. اگر حوزه عالم خلق بود، انواع تکنولوژی ها، انواع فرمول ها، گاردتون رو باز کنید، قبول کنید. اگر درسته، اگر خوب داره جواب میده، مورد استفاده قرار میگیرند و ازش راضی هستند، خب این رو ما قبول میکنیم. کامپیوتر رو ما قبول داریم، ما دماسنج رو بهش احترام میذاریم، ما از سیستم های نرم افزاری استفاده میکنیم، از مغز مصنوعی، از هوش مصنوعی، از همه اینا استفاده میکنیم. این حوزه عالم خلقه، فیزیک، ریاضی، شیمی، هر چی که مفصل گفتیم. شما به عنوان نظامساز گاردتون رو باز کنید، از همه این اجزا و عناصر در نظامی که میخواید بسازید استفاده بکنید. اما وقتی در حوزه‌ای وارد میشید که یک موضوع، مثلا کفر و ایمان، مثلا جهتگیری مثبت و خیر یا جهتگیری شر و منفی، آموزش صحیح یا آموزش غلط، حکمت قرآنی یا فلسفه، به اینها وارد شدید، فوراً گاردتون رو میگیرید محکم، اصلاً به سادگی قبول نمی‌کنید. وقتی برای خودتون حساب قائل شدید، گاردتون رو محکم گرفتید، نپذیرفتید اون حرف رو، قبلش باید به تهذیب نفس پرداخته باشید، قبلش باید خودتون رو مجهز کرده باشید به تقوا. اگر این اتفاق افتاده باشه، خداوند بر فرقان رو در شما جلب میکنه، به شما میفهمونه که کدوم یکی از این جهتگیری، کدوم یکی از این گزینه‌هایی که روبروتون هست حقه و کدوم یکیش گزینه باطل. شما به عنوان نظامساز، به عنوان تصمیم گیرنده‌ای که بر میلیاردها نفر میخواهید اثرگذاری داشته باشید و سرنوشت میلیاردها نفر به تصمیم شما بستگی داره، به این فرقان به شدت نیازمندید، به اینکه این قدرت رو بهش برسید که تفکیک قائل بشید بین حق از باطل، بین عقل و جهل، بین صداقت یا کذب. به شدت به این نیازمندید و تنها راهش اینه که خداوند این قدرت رو در اختیارتون قرار بده، جعل کنه در شما این قدرت رو، و تنها راهش هم از در تقوا می‌گذرد. در دین از هر راهی که بخواید برید به این بنبست میخورید. تقوا اگر داشتید، خدا راه میده شما رو، مراتب شما رو، درجات شما رو رشد میده، به ارشاد میرسوندتون. اگر نداشتید، تکبر کردید، دچار غرور شدید، خدا یه پس کلتون میزنه و خلاصه به اقوا میاندازتون. کل جهان و همه اتفاقایی که در اون میفته برای اینه که این فعل و انفعالات در شخص شما اتفاق بیفته، شما به این درجه از تقوا برسید، بین حق و باطل بتونید فرقان و تفکیک قائل بشید و گزینه حق رو انتخاب بکنید. همه هستی همینه. پس اگر میبینید که ما به شدت در علوم انسانی، در رشته های علوم انسانی دانشگاه ها خدشه وارد میکنیم، به شدت به اونها میتازیم، به حوزه علمیه، به رشته های فلسفه اسلامی و منطق و اصول و این مباحث، به اینها میتازیم و از اونها اشکال میگیریم، شما روی این حساب بگذارید ما دعوامون در عالم جهله. ما میخوایم انحرافات و جهتگیری های اشتباهی که جامعه بشری رو امروز به این انحطاط رسونده، ما میخوایم اونها رو پیدا بکنیم، کشف رمز کنیم، اونها رو بزنیم، اون بت‌ها رو بشکنیم و فضا رو برای اقامه حق و نهال و شجره طیبه باز کنیم. همه هدف ما این. مبحث خلق و جعل خیلی گسترده است. استاد عباسی چند جلسه اختصاصی راجع به این گذروندند.
و مطلب رو تدریس کردند. اگر فرصت دارید حتما اون سرفصل رو از مجموعه کلبه کرامت مشاهده کنید، ازش استفاده کنید. اون نکاتی که زبان قاصر من نتونست اونها رو بیان بکنه اونجا میتونید پیدا بکنید، جواب سوالهایی که براتون هست رو میتونید اونجا پیدا بکنید. و در آخر دعا میکنم خدایا نعمت شکرگزاری بابت همه مخلوقاتت رو به ما عطا کن و لیاقت فهم گزاره های عالم جعل رو به ما عطا کن. در پناه خدا.